نگاشتند نگین کویر، مرواریدی درخشان که شبهای کویر را نورافشانی می کند. سیاهی کویر را می شکافد و روح زندگی را در پس پرده های تو در توی خشت های خشک نمایان می سازد. نه آبی دارد، نه سبزی و نه رودی روان، و این همه زیبایی. آفرین بر جادوی آفتاب و تابش نور خیره کنندش بر فرش خاک. چه جذبه‌ای دارد خاک این سرزمین که هماره انسان حیرت زده وا میماند در سرزمین آفتاب و می ستاید آفریننده این همه سادگی را. یزدان پرمهر را که نامش بر سینه فراخ کویر ماندگار شد و بلاد ستایش و نیایش را در سه حرف جاودان کرد: یزد. در لایه‌های پنهان کیمیای خاک کویر هم میتوان حس وطن پرستی را بیدار یافت. این خاک هوشیار است و آسمان را با قدرت لایتناهیش در اختیار دارد. خاک سرزمین من، سپر بلای من، خاک من، دل من به شوق تو میتپد یا تو شور میگیری از برای نگهبانی از تن من. رقص کنان میشوی با باد و گام های معلقت های میکوبانند در فضای بی انتهای سرزمین مادریم. ایرانم، تبس با نامت پاینده شد ایران، خاک ایران. از پس آن تن تفتیده و داغ انتظار همان بود، شور و شعف برای دفاع غرور و غیرت برای ایران، بغض ترکیده از کینه دشمن. تبس کویر بیتاقت، آرامش پنهان، پاسدار وطن، نه خاموشی نه آرام،
و همواره جاودان. گام هایت چهره سرزمینم را نوازش کرد و هنوز می توان رایحه خوش وجودت را در این دیار حس کرد. عجیب نیست این همه سرسبزی و آبادانی در گوشه ای از کبیر. خرانق را در بر گرفت جود و سخایت، یا علی ابن موسر رضا. انواع گیاهان کویری در کنار تپه‌های شن روان قابل ملاحظه‌اند، چنانچه بقایای قلعه‌هایی که بر اثر پیشروی کویر ویران شدند در کنار روستاهای آباد و گزستان‌هایی که اینجا و آنجا پیشروی کویر را مهار کردند و به صورت بیشه‌ای در اقیانوسی بی انتها پدید آمدند، توجه هر تازه واردی را به خود جلب می‌کنند. از سوی حاکم جهان که در دل خشکی و سوز کبیر نشسته ای برای عیش و طرب ساکنان این دیار. بوی گل سرخ را حس کن، نسیم صورتت را نوازش می کند. درختان را نظاره کن که برای سرسلامتی با تو پیش می آیند به صف و قد کشیده.
باورت می شود. در میان شنهای داغ و سوزان کویر، باغ باغ گلشن است و هر که در آن پای نهد مد می گوید و ثنای خداوندی را که آفریننده آن است. در میان دو نمکزار و شنهای روان و گرم کویر، باغی است مصفا با دو نهر روان، باغ گلشن. باغ گلشن طبست توسط میر حسن خان حاکم سوم طبست از سلسله قوانین دوران نادرشاه افشار احداث گردید. باغ گلشن یکی از دو عنصر اصلی شهر طبس است و متاسفانه ساختمان، سردر و دیوارهای زیبا و تاریخی آن که بازگو کننده سلیقه گذشتگان بوده بر اثر زلزله سال 1357 از بین رفتند و تنها طبیعت سبز باغ از ایام گذشته سخن می‌گوید. طبس است، خشکیده، کویری ترین شهری است. تماشای کویر با سرسبزی هایش بسیار لعبت است و دور از ذهن. Thank you.
بر این خاک جاودانه شد از آرامش نگینی از انگشتری ائمه. طبس نیز منور است که در دل خاک خود آرامشی فراهم ساخت برای فرزند نبی خدا. فرزند بلافصل موسی بن جعفر است. چون اهل بیت و فرزندان موسی بن جعفر علیه السلام از جور مأموران مخفیانه گریختند، به شیراز و ورامین و کاشمر و طبس پناه آوردند. حسین بن موسی الکاظم علیه السلام نیز به طبس روی آورد. نظر به برخی اسناد، بنای اولیه مزار در قرن پنجم هجری صورت گرفته است. بنا شامل است بر صحن، ایوان و حرم. در رخ شرقی صحن کوچکی است مشهور به بست و در وجه غربی بست دالانی است متصل به صحن اصلی. غرب صحن ایوانی است موسوم به ایوان علی شیر. گفتند ایوان علی شیر را آثاری چون نقاشی ها و گچبری های ظریف بوده و بلندایش بیش از امروز. Yeah.
نگه کن، نگه کن، نگه کن، نگه کن، نگه کن بدین گنبد تیزگرد که درمان از اوی است و پس از ایوان سرسرایی است که طرفینش مقابری واقع شده است با سنگ‌هایی از روزگار کهن که از آن جمله‌اند مقبره خواجه شمس الدین حسین شاهنامی به تاریخ 800 هجری قمری و مقابلش ساختمانی است مشهور به چهل چراغ که مقبره عمادالملک و میرزا ابوالقاسم خان و سردار مکرم است که جملگی حکمرانان طبس بودند. دیوارهای حرم تا زیر گنبد آراسته است به منقوشاتی به رنگ آبی، زمینه ای از رنگ سرخ که با تصویری از گلهای چشم نواز نقش‌اندازی شده. به نام خداوند خورشید و ماه، که دل را به نامش خرد داد را، خداوند بهرام و ناهید و مه، خداوند این برکشیده سپه، پناه جوان پشت ایرانیان، فروزنده اختر کاویان، ز کوشش مکن هیچ سستی بکن، بگیتی جزو نیز پروردگار، شد ایران به کردار خرم بهش، همه خاک او انبر و زر خش، بزرگی او چون نهان من است، جهان خانمش چون جهان هزاران فدای تو با، خرد زافرینش ردای تو با، رهایی نیابم سرانجام از این، خوشا باد نوشین ایران زمین، کنون این همه داستان من است، گل و نرگس و بوستان من است، درود
بود جهان آفرین بر تو باد، خم چرخ گردان زمین بر تو باد. پذیرفتم از دادگر داورم که هرگز پیمان تو نگذرم، که هرگز پیمان تو نگذرم. دادوز بخشش پر از خواسته. چو گویی به سوگند پیمان کنم که هرگز وفای تو را نشکنم، پذیرفتم از دادگر داورم که هرگز پیمان تو نگذرم. سرانجام از این خوشا باد نوشین ایران زمین، خوشا باد نوشین ایران زمین، خوشا خوشا خوشا. کوشش مکن هیچ سستی بکن، بگیتی جزونیز پروردگار. پناه گوان پشت ایرانیان، فروزنده اختر کاویان. همه سر به سر تن به کشتن دهیم، از آن به که گیتی به دشمن دهیم، از آن به که گیتی